دوستان السلام علیکم. خدا کنه کی تمام شم د خانه خنوار په جوړ تیار بشم خرج خانه شم پوره بشه اولاتا تعلیم کو توجه دادن بشه انشاءالله و تمام شم از مشکلات یک طرفه بشم دی بیگا ایش ڈاکٹر رفتنی بدن تجیر کتو بچیخو اسپیشی آئی جی آفیس پولیس اسپیشی آئی جی آفیس پولیس کی تیر شنم دیدم که ولا روڈ یک طرفش ده طرف آئی جی آفیس انڈیای خاگ چیزا ارده اسکیویٹر ارده برادر جان عزیز اونجا خلطای کٹا کٹا بسیار کٹا کٹا خلطا ده پیش روی دیوال آئی جی آفیس اشتا خاک درو پرم نخوا ده مو فهمه دیگه که دیگرو ده بلای شم شما خودون شم اوگار نشنی خلاصه این سبوسو ده شهر دیدم که حالات چندان نارمل نیا بس جویام شاید مخواه مخواه کم ٹینشن میگرا پریشان مشه عزیز سپرسان و سپرسان امی قسم معلومات کدم کی حالات شهر خوب نیا اوضاع شهر خوب نیا قوما حکومتی ادارہ تمام شده خطره ہے اسکولا تمام ده خطره ہے دفترای پولیس تمام ده خطره ہے این سب قول خبر شدن کی بلی مرکزی اف سی پشاورم هم خود کش حمله شده دیگه آزرا خصوصا سر خاک آزرا قبرستان ازارتون بلی کوکی مورین جمجم مشین و یک نو چیز بگم دیگه ما خود چندان لفظ خوب استعمال نمیتونم یک نو سری لگیری که تازه رواج کردین بلی کو مورین چند صد نفر به یک جای جمع مشین و زوری آدما بلدی زیکی چیما کو خاکاو بیده مورا زوری آدما بلدی امزی مورا که مرتکو چیما کو خاکاو بیده مور سیل کده و هرچی که موگم خلاصه در شما اثر نمونه موریزه بودی توره بسیار بد مگفتی مگتیار کس لگید دار کس که لگید خبر نمیده اوی چی نمگم نمکلا اشتن همی گابره دیگه ما بارها شمور گفتم که دا علمدار و رمین کی شمور سینی افسی میگره و ما خلاص نمیتونم بعض بگاه تلفن میں کہ شوی مر گرفتا ہے کہ بابی مر گرفتا ہے کہ بچے مر گرفتا ہے کہ برار مر گرفتا ہے تو دیل از مو خود درد منه نه از خاطر ازی درد منه که مو هیچ کار نمیتونم دیگه اینا لیکستا مثلی هم دو تارگیت کلین وری باز انتر برنامه هستا که آزرا را بسم کجا کجا گیر کنه آزرا را بسم تای تیغ کنه وی هم کونا پرنامه باز سر کی آزرا سرشور نه آزرا برمشه آزرا پروٹیسٹ منا آزرا تظاهرات منا آزرا واویلا منا آزرا جخشور منا آزرا دنیا د سر خوبان نه و باز د پس یزی پس د سربال کدونی آزرا یک بلو گبای دیگه د پس یزی پوٹ مشه دیگه مهربانی کن سلام یکو آزرای چیز نہیں آزرای پودگلی چوک ازورا بارها هم طالب سازارا ہم شما اپیل کده که خود خیال کن ازورا ایج نہیں تم یک از پس دیگه درو موٹر سایکل را د گن پوینٹ از گیر شما میگره ما خبر نیم که بسم اگر بگم بسم قار شما ما پیشنهاد دفعه گفتم خبر نیم چیز خوردین که سرش میاد که تورا درک نمشه نه یالم علمی چیزا را ما خواهش نم که دنبالی کو که جمع شدی بوده کم جمع شد کور ختم کی دیگه که سریلا چکر زدو برم شده مار بسیار زیاد خیال کن و خدا نمیتنی مو یقص کلو لاش ازو کو کده تا کده دا زارتون ارده نمیتنی او منتی لاشا او رای سخت رز بلی کو تا کده باز دا زارتون ارده نمیتنی نزیزی نستو نه بس دا بازارم کی مورین بسیار احتیاط کی نمو جایا کی قدر رشه کم کن رفتوی پره و خدا که 4 روز کالا نکنین و خدا که آسمان دا زمین بپره نه و خدا یک 10 روز اگر شو بازی نکنین سیالداری نکنین دیگه هم سایگون خود کو نشون ندین رشته دارای خود کو نشون ندین که از مو پیسا هم دا از مو ڈالر هم دا مو رفته انزی خریده به خدا که بمرین و قرآن اگر یه دیو بیزنس شماره نه نکن یک چند روز سیالداری هم نکن نرین بازار ایسو نرین بهرحال از ما گفتو بود و در خدمت شما عرض کدو بود این میں قصص تھا کہ
ویش کو بیگرین قدر برنشین قدر شور نخل دیگه تورام کنجگه شما قدر گفتار دیگه شما مثلا خدای توبه بسیار قدر از تمام شما معذرت میخوایم که ما تا شما رو خبر نکنم تا خود ما قرار نمیدیم نه ما خبر شدم که دنیا خراب گډوډه اوضاع خرابه مجبور شم شما رو خبر نیم مهربانی کن از خانه قدر بولنشین مهربانی کن مجایا رش نرین خبر ندارم مو گا ازرا مو از گای تر نبودی نه مو گای تریش نبودی امی آل نو نسل از ازول بکوتل که امدا امنا ایت خانه گیرید نه خاتونوش نه مرد کوش آن زیارت مورا 16 دنا خاتو دو موټر مورا یک بوډا باکولی افتاد سالر کنجگه خمید نه ما ایت نمفاهم که امنا دا کدام زیبا مو فهمه بیزم همزو که شما قابلی یاد گرفتین از کار خدا برشدین نه همزو که ایرانی یاد گرفتین از کار خدا برشدین او خصوصیات که د زبان کابلی و د زبان ایرانیه تمام شکر هم در 100% من خود کابلیه 100% من شما 200% زبان ایرانی همو خصوصیات چې منی شما بخی 400% نه مهربانی کن برونشین ارجای نگردین کارای ضروری خو انجام بدین بس قرار خانه بشین دیگه پیش اولادای خو خوشحال ولی خو مو ټیکا خو نه کدی یک نیم سال ز خالی کشتش نه مو ټیکا کدی یاس پیش خدا یگو قسمت از مو امین وشتش دی خدا نعوذ بالله او ظالمه گفت ازرا خالی کشتش نه امیر خدا نو ونی درو نه امیر خدا وند الله مور یک قسم نعمت دا چین گوش عقل دا زبو بینی لیست پای نه تمزنا کار بگیری مهربانی کنم دو عقل مقل کار بگیری قدر برنشین نه بری دیگه مشکل تیار کن نه خودون خدا اولادای پر یتیم کن نه خودون شم کوشش کن بی اولاد بشین دیگه یک مذهبی مهمی دیگه را دیروزم بچه رو کی کشت اشتنا گولی زد از برای خدا دمو هتل که منا میشه مگا مردما یار تو که جنگ دیگرو گفت لا برو بورن معلوم کن ای چی رقم برخورده اما اولادای خود توق کن که د جیب شم تفنگچا پیستول امی بلده چیزه امی چیز منا قلم دو پیستول این خیال چیز کار شد دیروز بچه بی گناه زد خود چی دا کجا حالی وہ بچہ ہم کو جوان بچہ ہے نا بلدے آتا ہوا آبا بلدے پورا خانوار انہوں رم زدین از بین بردین مہربانی کن امی پستول اگر شوق نہ کن اگر شوق خدین دو تر جائے شوق کن کہ دو تر جایا بیار سا این دمنے خانہ نہ کن شوق نا دیگه امی الله خیرا که ما یسوب تبیگر د جان شم گنگ علی میشس پا از گیر شم پیسا مبرد تمام 1000 ټون خب گرفتین خود تمام 1000 ټون خود خب گرفتین زن و مرد د سوزوکی مایا ما چیم خوش کدم د سوزوکی مایا یک لشکر تیت مشد گلیا تبیگر 20 کرایه سوزوکی از گیر شم جام و یک شمم نین که امیر رایش بگیرین یک شمم نیا که خلاف انجی گو کار کنین از بس که قدر مسائل درو دیاد نمایا کنجیگر مسلم خدا بیخی شمار نگاه کرده باوجود ازو کی گبر گوش نین باوجود ازی کی از اقل کار نمیگرین باوجود ازو کی د فایده خو نه مفهمین بازم خدا شمار نگاه کنه شاید یک روز بفهمین